آیا خامنه ای می تواند رسوایی شکست انتخابات را بپوشاند؟ حتما این حضور با شکوه شما که افراد میخوان در تحلیلاشون کم حساب کنن. مردم نجیب حماسه بس بزرگ آفریدند. بی خودی هم من درآوردی علت درست نکنیم همینجوری. نظام آخونده انتخاب مردم ایران نیست. یا بفهمید ما باشه زمونه بگیم آقا ما شما نمیخوام گمشید برید دیگه. در دیواره شهر رو بعد از این صفت های دوست آشان. اما این چه نمایشی است که علارغم پرشکوه بودن در این حال خطرناک است؟ اینکه ما غصه میخوریم چرا 48% شد چرا 58% نشد؟ و یعنی چی؟ عدم مشارکت و رأی باطله رو نباید نادیده گرفت. موسوی لاری. انتخابات 28 خرداد حاوی اعتراض جدی مردم بود. آراء باطله بدتر از نیامدن ها بود. زیبا کلام. انسان متحیر میماند که مسئولین یک کشوری این همه نارضایتی، این همه ناامیدی را میان آحاد مردم نبینند. تقریبا 90% شبهه‌ای که من دیدم خالی بود. البته آخوند محمد خاتمی به این که معنای عدم مشارکت پیروزی براندازان است اعتراف میکند. عدم شرکت اگر نشانه ناامیدی مردم و فاصله آنان با حکومت نیست، نشانه چیست؟ آیا این یأس مورد سوء استفاده جریان هایی که به براندازی می اندیشند نمی انجامد؟ این زنگ خطر باید همه را به خود بیاورد. روز 1 تیر 1400 است. در این انتخابات شرکت نکردم. همانند 90% مردم دیگر. رأی ما سرنگونی نظام استش. یعنی رأی ما 90% واقعی مردم. رأی من سرنگونی. درود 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 بر رهبر مقاومت، درود بر مجاهدین خلق، مرگ بر خامنه ای خائن.